خاله جان، اگرچه شهزاد قبلا خواستگاری کرده، ولی من فکر کردم خودم بیام و شخصا ازتون خواستگاری کنم. اما خاله لطفاً جواب رد ندید. خیلی ممنون دخترم. این از خوششانسیمونه عزیزم. میدونین من دارم برمیگردم، برای همین فکر کردم چرا قبلش ازدواج شهزاده را نندازیم. خب دیگه زود بله رو بگیم. اون که درسته دخترم، اما چی خاله جان؟ شهزاده که خودتون دیدین و میشناسینش. مطمئنم الینا رو خوشبخت میکنه خاله. منم که از همون اول الینا رو دوست داشتم. دخترم اگه حرف دوست داشتن بود که مشکلی نبود، ولی الینا راضی نیست. من چی میتونم بگم آخه؟ الینا راضی نیست؟ ولی چرا؟ خاله جان، من شهزاده خودم به شخص تضمین میکنم. بازم اگه تحقیق کنید برای ما هیچ مشکلی نیست، میتونیم پرسجو کنیم. نه دخترم، اینجوری نیست. شهزاد خیلی پسر خوبیه، خداوند عمر طولانی بهش بده، پسر سر به راهیه. اما الینا هم تقصیری نداره. اون از حرفای مردم میترسه عزیزم. میگه اگه با شهزاد ازدواج کنه همه اتهاماتی که حنا بهش زده بود درست از آب در میاد. ببینین خاله، همه اینو میدونن اتهاماتی که حنا به شهزاد زده همش دروغ محض خاله. من درک نمی‌کنم دختر فهمیده‌ای مثل الینا چرا باید به این دروغا اهمیت بده. واقعا چرا؟ دخترم، خواهر و برادرشم خیلی بهش گفتن، اما چی کار کنم آخه؟ قبول نمی‌کنه. برادرشم گفته که زیاد اذیتش نکنی. اگه شما صلاح میدونین خاله، من یه بار تلاش خودمو بکنم و باهاش حرف بزنم. سلام، خوش اومدی. سلام به روی ماهت عزیزم. نجمه بذارش اینجا. چطوری الینا؟ کلاس چطور پیش میره؟ من خوبم، ممنون. کلاسام هم دیگه داره تموم میشه. چایی؟ متشکرم. الینا، من اومدم تو رو برای برادرم شهزاد خواستگاری کنم. اما خاله میگه که تو راضی نیستی عزیزم. چرا؟ درسته. ولی وقتی خاله دلیل مخالفت تو بهم گفت، من واقعا خیلی تعجب کردم. الینا، تو از کی حرف دخترایی مثل حنا برات مهم شده عزیزم؟ چرا بهش اهمیت میدی؟ وقتی با همین مردم زندگی میکنیم مجبوریم بهشون اهمیت بدیم. آره درسته که با مردم زندگی میکنیم و باید بهشون اهمیت بدیم، ولی معناش این نیست که خوشحالی خودمونو فدای نظرات مردم بکنیم. به فکر خودمون نباشیم و به خودمون ضرر برسونیم. راستش دخترم، منم همین حرفا رو بهش میزنم. من نمیتونم رو خرابه های زندگی حنا زندگیمو بسازم. من نمیتونم با شهزاد ازدواج کنم. میبینید؟ نمیخواد قبول کنه.